السلام علیکم دوستا مسایلی حاضره د غیتا بیخی قدر شده د کویټه هم بسیار زیاد مسایله د خود افغانستان بسیار کلو مسایله د خارج خصوصا د آسټرالیا بسیار کلو مسایله مسایل اجتماعی البته نه دیگه مردم از ما بخی سردرگمه یگو ادرس نیه یگو تر آدرس نیه که مردم بوره دو آدرس تماس بگیره دا اونجا رابطه کنه از اونجا گو مشکل خور حل کنه یک تنظیمه که بعضی کسا اونجا مراجعه منه مشکل شتا اگر در حل مشه یا هم نیشنل پارٹی ہے کہ یہ سو دا بداو نه کم بیش مسائل حل منه دیگه ما خبر ندارم دیرش ده ما از ام دبلیو هم خبر ندارم که ام دبلیو هم مشکلات و مسائل مردم را حل منه نمونه دی خاطر درباره زو یگو گفته نمیتونم مسائل از مو بیخی قدره چونکه مردم هم اتر آدرس خاص نداره دیگه دروازه خاص نیه که اونجا بوره هر قسم مسائل خور حل کنه از این خاطر مشکلات قدر شده ما امروز در یاد نمایه که احزاب سیاسی پاکستان از بلوچستان رو از احزاب سیاسی شی اما نظام قبایلی را زد از بین برد بخاطر ازی که زور سردارا و خانه و ملکا را کم کنه مردم را در حزب خود جلب کنه از ما ازرگو همتر زور سرچاندار ختم کنه من حزب خود جمع کنه بس در مقابل چی یگو متبادل نظام یا یگو نعم البدل یا یگو تر نظام کی جایگزین نظام قبایلی بشه ددنه تنست اکثر احزاب کوشش کرد که سرای قبایل را همتر از مو سرچاندار بیگرای اینا را مفسد کنه اینا را کرپٹ جوړ کنه اینا را پیسه بیده تاکه اینا دا قبایلی شعور حمایت کنه یا نه کنه باید مجلسا شرکت کنه که ما تمام قبیله خب فلانی حزب را ووٹ میدم یا رای میدم دیگه متاسفانه حزب از ما هم بجای ازی که طایفه پرستی را کنترول کنه ختم کنه طایفه پرستی را از تمام زیاد رواج داده اکثری سرچانداره تمام شنمو اکثری سرچانداره در رشوت خوری مقطع کد اونا را زد سرش پیش خود طاقت از این که شد بسیار کلان نقصان شد از چی نقصان شد که مثلا مردم قد سرچانده که اختلاف پیدا کرد یگو گاهی تر بودک که ما یاد میں ہے که یگو کس خرابکاری مکد سردار اسحاق خدا رحمت کنه براری سردار اسحاق خان بچه سردار یزدان خان برار جنرال موسی خان او کلان امزو طایفه را میگرفت که اینی آدم را کوی کو آدم کو خو زمان آتی ما بسیار فعال بود خدا رحمت کنه ودیات میں تنازعات زن و شویی را آتی ما کستا بسیار زیاد همکاری مکد یک فریق د خانه خود جای میداد ماها سالها جای میداد خرچ میداد برای شکالا جور بکد تا که مسئله شی فیصله نشده دیگه وقتی که خب ما خود من تا که ده حزب بودم چونکه یک دلیل بسیار محکمه که ما در شهر زندگی منی ما در نظام قبایلی نباید که خود خو وابسته کنی و آزرار تقسیم کنی وہ بطرم چار خانه بایلائی لیکن چونکه حزب سیاسی وہ نہ ایم ڈبلیو ایم نہ ایچ ڈی پی شی
اردوی گو نعم البدل دده نتنست، لحاظا مو بسیار زیاد تاوان کردی. آلی کس رئیس قصدش نه آلی اوتر کارا است که خدا نجات بده. هیچ کس گفته نمیته نه که بله چیم تو قاشم استا. هیچ کس گفته نمیته نه که بله دان تو بینیه. مردمم که استا بالکل بیسر شده. جرگه که گاه بود، هزاره جرگه. او روز در خانه حاجی علی جان یا چی بخیر در خانه زو میتینگ بود. ما از طرفی تاجرا بطوری جنرال سکرتری و قد صدر مدار خرفته بودیم. اینجا انتخابات شده نی صدر اونو فلانی. ما بخیه ایران شدم ماکتم که یک قبایلی سیتاپا، یک تشکیلات قبایلیه، یک سازمان قبایلیه. ایمنیزی باید کتیش سردار قوم باشه. اما جایگاه از او دا کجایه، او دا کدام جایه. ده کنجک خدا نگاه کنه، خدا عمر بیده، تاج سری از مویا بسیار کلو خدمت کده بریز قوم. هیچ نماینده تبا لقدر سردار نثار خدمت نکده و نه لالنچه بلند میخوایا، نه جای بال میخوایا. بسیار آدمی عجیزه، آدمی خاکنشینه. ده کنجک چردم کده شده خدا رحمت کنه آجی قیوم را او رو میخواستم بگم. او نشودت گفته نه سردار سادات اینی ششته. ما گفتم نه اونجا ششته، سردار نثار اینی ششته. گفتم دمینه جرگه جای خواست، اصل جای خواست سردار قوم نه دیگه. اونجا خون شما خبر بدین که یک جرگه تشریفاتی بود، یک 3-4 نفر بود. امنا جرگه را رنگا میچلن دیگه حالی خوب مردم یک بلوک فوت کده نموگم دیگه ازو پیش. یالم دا بروری یک دنه جرگه تناب اللی بروری والا جور کده. ورم که است ما چونکه خدزنای گو ملاقات نکدم، فرسانش نکدم که صدری جرگه کیه دیگهش کیه ای جرگه چی رقم جور ده. یک بلوک تایفایش خبر نداره کی جرگه کی جور کده ایرا مثلا نماینده از مو کیه دا اونجی او تر آدما مردم مگه او تر آدما دا اونجی نماینده که ولا خاتون چورده خانه بیله. بعض آدمای شریف هم است از نامای امزونا استفاده بنا آدمای بسیار معتبر بنی جرگه از اونا استفاده بنا، از نام امزونا استفاده بنا. مردم سنام زو آدمای شریف و آدمای معتبر توخنه دیگرم دنیای زور است. اونا خودون چی بیچاره گو صافدلی خواست دیگر توخنه کی خبر نیم دیگه کی جرگه برای چیه چیز کار بنا. خودم خبر ندارم از جرگه والا معذرت میخوایم. البته امروز یک دنیشی از ما گله کرد آدمی بسیار قابل احترامه منبر جرگه. قد از او که ما یک دوسیه طوره توبال کردم از معلوم شد که جرگه هم یک جرگه تشریفاتیه و اختیار گفته. خود از او که ما گفت که او تر بس فلانی ناراض میشه فلانی ناراض میشه، ما خب اونا هم اختیار نداره. دیگه در افغانستان هم که یک بلوک تنظیما از افغانستان تیار شده است. چیز بود نهاد، یک بلوک نهاد کی جور شده، یک بلوک اداره خیریه کی جور شده. اونها هم که است بالکل دمو کونه انداز رہی ہے، پروپاگنڈے سے زیادہ و ولای سے زیادہ دیگه کار مار که است. چونکی درو من جامعه خرابی کلوترش داره. از این خاطر ما میگم یگو کردار نقش معلوم نمیشه نه دیگه. ما اینطور خواهش داشتیم که تنازعات جنجال ها من خانه قدره منطقه قدره دو برار خوار برار بابا و بچه ایکا و دختر و بیری و خسر مادر همینطور گبا همیشه من جامعه بوده. بس غریبی یک قدر زیاده امروز جگر ما بسیار زیاد خونه از دیروز تبالی مرو تر آدما تلفن کرده که اگر شما باشینم شما در جواب امزو تلفن گیریونه بالکل گیریونه. یک مرتکه یک نقل شمانم نه که ازی وری مشکلات بخی کلوه. یک مرتکه خود چی دکانی کولا کار کده کمر خروگار کده. امکانی کولا خودون چون خبرین که خطرناک ترین کار
وقتی که هیچ کس وقتی که یگو کس یگو هیچ کار دیگر پیدا نمیتونه بزو مورد کانی کولا کارنا و هم 24 ساعت سوټه مرگ دبلې سر شي سل مخره اگر نمرد انتر نیم کلام شه چقدر کلو 2000 ټون مردم مستا د مریاباد است که از خاطر کانی کولا نیم کلش دا و هیچ کس نیه که ور پرسان کنه مشکل نیجا خدا رحمت کنه سردار سعادت کی زنده بود دی تر آدما و رسیدگی مکد دیگه ای مرتکا مرا زنگ زد ایک بچی شی گلون چی گوشت آورده حتی مگر دوائی لانا دارم چی جایی که ورما یکو جایی برم آپریشن کنم یک دختر شی دبلی روشی بسیار کٹا دانا پورد از علاج از سیزونای سال دانا و یچ خوب نموشه بسیار کٹش ده یا لیگو کس گفتا که دایگو شفاخانه اسپتالی BMC گفتا کجا گفتا که بای روی را مو سرجری کنی کٹ کنی دیگه شمو اندازه کنی یک دختر اگر کومه شین میں قس کٹا دانا بشاور کٹ کنا بس تمام زندگی بلی حسن زو بلی قیافه زو بلی شکل زو چی قس بعد سر مفتا بس یہ مطلب یگو تنازعہ منازعہ دمنے جرگا یگو کردار ندرا ہم جرگا کونا مترقبو دی موجودی شما مترا دیگه ما میگم که امی مردم که مقصد کلو مجبوره بیوایه یتیمه بینانه ما قد شما مبالغه نمز نیست پی از را زیاد امیم شاوی تاریخ نداره امزو میگم که ما مردم از بس که قدر تلفن ما بسیار زیاد کلو خونجگرم مردم بزا از تمام دنیا از را مرا دایی خاطر زنگ میزنه که اونا خبر نیم اونا خبر ندیده قد نام وکیل نوشته اونا خیال چه مایه که ما امینیم اونا خو ممبر پارلیمنت را وکیل مگه نه اونا خیال چه مایه که ما دا پاکستان امینیم خدا خو ما چی قصد وسایل دارم خدا خو ما چی قصد پیسه دارم چی قصد زور دارم چی قصد سفارش و واسطه دارم هر کار که شده بیچاره کو قدزمه تماس میگره اکثر شی مگه مو پیسه نداری برای علاج پاکستان بایی که نه یک بایی تو چی قصد کمک نی از اٹک از لاهور از پشاور از اسلام آباد از دایکنڈی از دایزنگی از شهرستان از غزنی از جاغوری از مختلف مناطق جاغوری از کجا کجا قوما قدزمه تماس میگره از کانادا از دیگه جایا که رابطه مشکلات خانوار خدا اینجا پرسان نه که ور ما چرنگال کنم شاولی ما کستا مگه کو کس مگام اولی ما جایداد مر برارایم د بروری قبضه کده ایگو کس نیه معتبر نیه نه یک بلوغ آدم هست که مردم پیش از اونا مر اونا تایمونه مر چند میدی که ما فیصله دا قصدو کنم دیگه ایتر مسائل قدره و تمام کس تقریبا اکثر مردم قدزمه تماس میگیره خبر داره که می آدم اگر کار از بس شنو بده که مشوره میدیا یا کم از کم د خنده گپ موگه دیگه ما از بس منیه امی تمام کارا از بس منیه نمیتنم اگر مو یک جرگه نو جور کنی امو شکلی اصلی جرگه باشه اوریجنل جرگه جور کنی نماینده هر طایفه را بگی که امو نماینده تعلیم یافته خوبی دی موره موی سفید ندی البته ٹھیک عمر داشته شه تجربه داشته شه بعض کارا زوزات نمیتونه یگو جوان رقنجغی خوار هر سفید بایره تا که تو کنه که جرگه چی رقم کار شسته چی رقم پیش موره باز مو یک بودجه یک فند جور کنی بله هر طایفه یک فند بیلی مطابق آبادی هر طایفه یک فند بیلی که وہ فند پیش بسیار کلو آدمای قابل اعتبار جمع شنه و از دو که استمو امی ناجورا امی غریبا امی مسکینای خورمو خوب د صحیح طریقه کمک بتنی او زمان چیز کار مشمو که یک جرگه بسیار معتبر داشتی و ازرگونی که دبرو زندگی نه او بسیار کلو بلیز مو شما اعتبار نه ما بالکل 100% یقین دارم که اگر مو یک جرگه معتبر رست جور کنی سربرایش هم رست باشه مثلا هزار طایفه نماینده خوب باشه ما خبرم که از برو مو کروڑا روپیا کمک بز امو جرگه را ازرگون مو میدیا بس مو د ذریعه زو میتنی که اسکولم تیار کنی د ذریعه زو میتنی که مو
امی اسکولا کی علی ٹیچرایش 2000 روپये تنخواہ داره امینا هم که است از برای خدا دمی 2000 آدم چیز کار کنه نه و خانه پدرم زنا آباد که 2000 خود تنخواه نیه دیگه و ناقی نام هم زنا آباده دیگه اسکولا هم که است وضعش بسیار خرابه برخوردی ټیچرا برخوردی امزی میډما بعض اسکولا کې د بروری خونده مندش د مریاباد میډمای شي دورس جان چې وقت سګلی قد ای کی اولاتا غب مزدا از یک خاندان 5-6 نفر د مین یک اسکول برتی کده ټیچر کی چپراسی کی چوکیدار کی فلانه کی ډنګ قد یگو کس نمګه کمی یتیمه قدم زی رعایت کنم نمګه کی بابی امزی ناجوره 15 سال بله بستر امی کمایگر نداره قدم زی کم رعایت کنم بسیار د بدتمیزی قد مردم گپ مگن امی ناره کم کنٹرول کنی امی خوندای اسکولا کې ساختمان یا بلډینګ اسکول خوندش هسته امی نا کرایه د لاکار پر سنده ولیم زنا کرایه کم کنی تاکي فیس یا ولاتا کم شنه ام ګرنګي یا بوج از بله شانه مادر پدر کم شنه فیس کم در کم تر شنه و یک بلوک کلو مسائل بسیار کلو مسائل قد بلوچا کی رابطه کنه قد غونو کی رابطه کنه د جرګه خیال موس پیش خود خو مری د دوستی مری نه خود جرګه باید نمایندای باقاعده نماینده جرګه برا اگر یو کس د جرګه کوئی نه طلب نو ما سه دفعه خو ما خبرم که کوئی کده دیگه یک دفعه شبیلا که سردار ایدار موجود بود بزور افتا نه دو دفعه او موجود نبود دیگه ای جرګه که است ما که میخوایم یک جرګه جوړ شنه ما قد یک دو دوست هم ذکر کردم که ما اینتر خواهش دارم که قوما یک جای شنه یک بلوک مسائل است که ما از شرم من ویدیو گفتن میتونم بسیار کلو مسائل اینا باید کنترل شنه باید دیگرو مربوط مالی علی حکومت ایگو اداره شمار قصد نه از مور این رقم کارا بازیاکت که علی مور قصد نه مو باید یک جرگه مضبوط داشته باشیم تاکي توسط از جرګې خو مو غریبای خورم کومک کني معیار تعلیم خورم رست کني امو بیرحمیای که درو بلی خودون خمینیالی اسلام آباد مردمات تا کده درو کویټه ما د بروری خانه پیدا نمیشه اگر خانه پیدا شنه قیمت چی هم د اسمویه دیگه ما از خاطر گفتم که حال ضروری نیه که ما گواهی بس صحیح باشه ما همیتر مشوره دادم تمام قوما را از شما خواهش نم شما قزما کمک کن شما در کامنتار خمار مشوره بدین که همین رقم مو یک جرگه ضرورت داره یا نداره مو یک انسجام ضرورت داره یا نداره برای حل مشکلات خو امی قوم که دور از جان چی بسیار کلو بسر شده امی بلیم زی امی اکثر داشتش نداشتش که در سیاست خارجی کار نگره جرگه فقط و فقط برای سربلندی و ابروی قوم باشه مشکلات مردم را کنه یا شما خواهش نم که شما هم که است مشوره خور بیدین و زمین راستی باز ما پیش مبرم قد کلانا گپ میزدم و کوشش منم که یک دنه جرگه بسیار تعلیم یافته و معتبر جور شنه که مشکلات مرا حل کنه دیگه تمام شما سلامت باشین